این چیه؟ مثبته. بارداری. حالا چی میشه؟ واقعا نمیدونم. میخوای سخت کنم؟ ببینم دیوونه شدی؟ چی داری میگی؟ میخوای بچه‌مونو بکشی؟ نه خب نه، اما روشا هنوز خیلی کوچیکه و یه بارداری دیگه سخت میشه. چطوری لازم نیست نگران چیزی باشی. همه چی درست میشه، هرچی خدا بخواد. اما سلمان، اگه دوباره دختر باشه